سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره آموزش سایت تریدینگ ویو. خب در آخرین جلسه در مورد فیبو ها صحبت کردیم، فیبو ریتریسمنت و فیبو دو نقطه‌ای هم بهش میگن که شورتکاتش آلت و اف هست. خب این شورتکات ها اینجا نوشته شده، اگر میخواید فیوریت بکنید اینجا اد تو فیوریت رو انجام میدید. فیبو استیشن یا سه نقطه‌ای هم بهش میگن که در منوی بعدی داریم. برای رسم این فیبو حتما باید موج شماری و پیدا کردن موج و جایگاه درست رو بلد باشید و همینجوری به هیچ عنوان نمیشه استفاده کرد از این فیبو و خدای نکرده به طور اشتباه از این ابزارها استفاده نکنید. برای رسم این فیبو معامله‌گرها میان از سه نقطه استفاده میکنن، یک موج و یک اصلاح، که اجازه بدید یک جای خوب پیدا بکنم. خب در همین تصویر ما یک موج صعودی داریم و یک اصلاح که خب میخوایم ببینیم که لول هایی که در لگ دوم میتونه حرکت بکنه و براش مقاومت ایجاد بکنه چه لول هایی هستش. ما از این نوع الگو استفاده میکنیم که میایم از فیبو استیشن استفاده میکنیم و به این صورت که ابتدای موج رو به انتهای موج و اصلاح رسم میکنیم و لولی که قیمت میتونه برگرده رو میتونه به ما بده که خب یک 618 یکی از لول های مهمی هستش که برمیگرده. خب اینجا هم همین قضیه رو داریم، یک موج رفت یک موج برگشت، میتونیم دوباره فیبو رو رسم بکنیم و میبینید که اینجا خب از لول 786 هزارم اصلاح خودش رو و برگشت خودش رو انجام داده. پس فیبو ها رو یاد گرفتیم، فیبو دو نقطه‌ای، فیبو سه نقطه‌ای، فیبو چنل رو داریم که خب زمانی که ما یک کانال داریم، کانال حالا صعودی، نزولی یا حتی کانال های رنج، میتونیم از این فیبو استفاده بکنیم و اینجوری برای ما کار میکنه که زمانی که قیمت از این کانال خارج بشه میتونه به ما تارگت های بعدی خودش رو بده. ببینید الان من یک کانال خوب اینجا پیدا کردم. من نمیدونم چرا حالا یه وسواسی پیدا کردم، همش میترسم از این که این ویدیو باعث بشه که شما مثلا برید خدای نکرده با رسم 2 تا 3 تا کانال و نمیدونم فیبو نصف نیمه یاد گرفته شده و الگوها و پترن های اشتباه بخواید شروع کنید ترید کردن. دیگه نگم، دیگه این استرس رو نداشته باشم، خدای نکرده نرید این کارا رو بکنید. فقط داریم ابزار رو یاد میگیم. ببین شما اگر یک کانالی بکشید که خب این کف کانال ما میتونه باشه و این سقف کانال ما، فیبو چنل میاد به ما تارگت های ایتیاری و تارگت های حرکتی میده که خب توی لک های بعدی هستن. خب همونجور که میبینید بعد از اینکه قیمت از کانال خودش بریک اوت میکنه، ببینید در این کندل، بذارید من زوم بکنم، میتونه اصلاح خودش رو انجام بده و خودش رو مثلا به لول بعدی برسونه که لول 2.618. بعد از اینکه 2.618 رو بریک اوت میکنه میتونه خودش رو به لول 4.236 هزارم برسونه و الی آخر. این یک از کاربردهای فیبو چنل هستش، خیلی به درد میخوره زمانی که شما مثلا دیگه سقفی ندارید. خب الان روی ین ژاپن فکر میکنم ین ATH زده، یعنی آل تایم های زده، یا اینکه میتونیم به زبان ساده تر USDJPY، بذارید من سرچ کنم USDJPY، به زبان ساده تر دیگه هیچ ناحیه‌ای بالاتر خودش نداره. و اگر ما بریم دار تایم فریم، مثلا دارم میگم مانسلی، نه داره که خب داره اینجا ناحیه داره، من اشتباه میکردم و بعد یه مقدار فقط تایم فریم رو میبردم بالاتر و سال 1989 اینجا یک پیوتی ساخته. ولی خب بعد از اون اگر فرض رو بر این بگیریم که ما این گذشته رو نداشته باشیم، خب ببین این گذشته هایی که خب خیلی دیگه قدیمی هستن، میتونیم مثلا در اینجاها از فیبو چنل استفاده کنیم برای پیدا کردن مثلا تارگت گذاری رو و هر چیز دیگه ای
که البته خود این الان کانال داره، اصلا نیازی به فیبو چنل نداره، این خودش یه کانال خوب داره که میشه اینجوری رسمش کرد. ولی اگر مثلا میخواست بریک اوتش بکنه که نکرد، میتونیم مثلا این کار انجام بدیم. خب فیبو چنل به درد تارگت گذاری و پیدا کردن اهداف بازار هم میخوره و بعد از فیبو چنل ما فیبو تایم زون رو داریم که باز برای به دست آوردن سقف‌ها و کف‌ها هستش که بر اساس تایم میشه در موردشون صحبت کرد. من برم روی بیت کوین، به این صورت هست که شما میتونید دوتا پیوت و دوتا سقف بازار رو به هم اتصال بدید. حالا بریم در تایم فریم دیلی که یه ذره قشنگتر بازار رو بتونید ببینید. میتونیم دوتا سقف بازار رو به هم وصل بکنیم با فیبو تایم زون. ببین این یک سقف، این یک سقف و بهتون حدوداً زمان رو میده ها بچه. زمان احتمال اینکه سقف سوم یا چهارم کجا میشه رو بهتون میده که باز نگاه بکنید. بذارید برسم رو پیدا بکنم، این آشش باز نگاه بکنید دقیقا در فیبویی که هستش اتفاق افتاده. و خب میتونه بگه که مثلا سقف بعدی میتونه این توی این حدود زمان اتفاق بیفته و باز هم بازه زمانی بهتون میده. و اگر من اینجا مثلا دوتا کف بازار رو باز به هم وصل بکنم یا دوتا سقف بازار رو بذارید این دوتا سقف رو به هم وصل بکنم، این سقف به این سقف اگر وصل بشه، خب ببینید این سقف رو داده، خب ولی میبینید که اونقدر رو هم دقیق نیست و خیلی جاها کار میکنه، خیلی جاها کار نمیکنه. کلا چیزی که وجود داره توی ترید، هیچ چیز 100% وجود نداره. همه علم هایی که ما یاد میگیریم تقریبا درصدی دارن و کسی برنده است که مدیریت سرمایه بلد باشه. اگر ما این سقف رو به این سقف وصل بکنیم، میبینید که باز هم اونقدری کار نکرده و معمولا به طور ناجوانمردانه تریدرهای نابلد ما میان انقدر با اینا بازی میکنن تا بالاخره یه چیزی پیدا میکنن که ببینن جذاب باشه و میان نشون میدن، میگن که نگاه بکنید اینو اگر به این وصل میکردیم اینجا رو دیده میشد. در حالی که اینا هر کدوم همونجور که توضیح دادم شاید خود فیبوها یا خود گنفنا 1 سال راحت زمان از شما بگیره برای اینکه یاد بگیرید که چجوری استفاده بکنید. یا خود مثلا اندیکاتور ایچیموکو راحت 2 سال تجربه میخواد و 2 سال آموزش میخواد تا شما بفهمید که ایچیموکو چی هست یا هزاران چیز دیگه. پس به اینقدر سادگی و اینقدر روونی بازار نیست و این سوء تفاهم براتون پیش نیاد که میتونید این کارو بکنید. باز فیبوی دیگه ای داریم که شما میتونید با استفاده از یک خط روندی که من این پیوت رو به این پیوت رسم کردم، زوایا و فیبوهای مهمی رو بهتون میده که خب اگر بریم ببینیم، حالا من باید یه مقدار اینو بیارم بالاتر که قشنگتر هم بشه. خب نگاه کنید یه سری لیول ها برای تریدرها میتونه مهم و قابل استفاده باشه. اصلی ترین فیبویی که من رسم کردم این پیوت بود به این پیوت و خب اینجا هم شکسته شد. این خط آبی رنگ رو رسم کردم. نگاه بکنید بعد از شکست اتفاقی که میفته، یک برخورد به فیبوی 25 داریم، یک ریاکشن به 38 داریم، یک ریاکشن خیلی خوب به نیم داریم، یک ریاکشن خوب به پول بکی که روی 618 داریم و الی آخر. و میبینید که کار کردن. ولی باز میگم خیلی اینجا میتونه تخصصی باشه و به این سادگی نیست و خیلی دیگه دارم صحبت میکنم، سعی میکنم دیگه تکرار نکنم. ولی برای آخرین بار بذارید بگم که خیلی توی فضای مجازی میبینم، من خودم هیچ ادعایی ندارم ولی خب استفاده هم نمی کنم، ادعایی ندارم استفاده هم نمی کنم، ولی میبینم که کسی که 2 سال اومده توی بازار شروع میکنه به رسم گنفن و نمیدونم 1000 تا پترنی که خب اشتباه توش خیلی هم زیاده. باز ما میتونیم با استفاده از این خط روند فیبوی گن اینجا رو رسم بکنیم،
لول های خوب و مهمی رو به ما میده و همونجور که میبینید بعد از اصلاح فیبو ما کار کرده، بعد از اصلاح فیبو 382 ما کار کرده، بعد از اصلاح نیم ما کار نکرده. ببینید حالا من میتونم اینو یه مقدار بیارم این ورتر، نظر تنظیمش بکنم، درست شد که بهتر باشه. و این خطوط افقی و عمودی که دارید میبینید میتونه برای کسایی که فیبو کار هستن کار بکنه. گن ها و فیبو ها همونجور که میبینید خب زیاد هستن و دیگه نگم براتون، هر کدومشون کاربرد دیگه‌ای و کاربرد خاص خودش رو داره. برای مثلا زوایای 90 درجه مثلا این میتونید از فیبو زاویه‌ای استفاده بکنید که ابتدای لگ رو دوباره بیاید و بذارید به این صورت رسم بکنمش. میتونید مثلا زوایایی که دوست دارید روی این محدوده برای خودتون مشخص بکنید. کاربردی که داره، ببینید یه کاربردی داره الان تو ذهن من هست ولی نمیدونم الان جایش هست بگم یا نه. یه نکته هم که وجود داره بلافاصله این که شما این چارت رو تکون بدید این از حالت استاندارد خودش خارج میشه و فیبو دیگر هم خب داریم، گن ها رو داریم، گن باکس رو داریم و گن فیکس رو داریم و گن فن ها رو داریم که باز بایستی حتما تخصص، کلاس، دوره و اون کورس مد نظر رو شرکت بکنید تا بفهمید که اینا چی هستن و خب رسمشون هم اگر به رسم باشه اونقدر چیز خاصی نیستن ولی کاربردش رو باید بلد باشید. بعد از اینکه فیبوها تموم شدن میریم سراغ منوی بعدی و خطوط ترند لاین، یکی از پرکاربردترین ابزاری که احتمالاً شما در طول استفاده از سایت تردینگ ویو ازش کار میکنید ترند لاین هستش که هر جایی بخواید خط روند رسم بکنید میتونید از این ترند لاین استفاده بکنید. به نظر من میتونه جزو فیوریت ها باشه. شورتکاتش هم آلت تی هستش و رسم و کشیدن خط روند خودش خیلی تبحر میخواد. من خودم از خط روند در تایم تریگر استفاده میکنم نه در تایم فریم بالاتر و اگر بخوام مثلا در طلا ترید بکنم، حالا اجازه بدید یه مقدار سرعت ویدیو رو ببرم بالا و کار رو یه ذره حرفه‌ای تر ببریم جلو، این اکانتم رو ببرم باز بکنم براتون و اگر تلاش رو بیارم، گلد رو بیارم براتون طریق استفاده از خط روند. ببینید من یه آلرت اینجا ست کرده بودم که خب الان بازار تعطیله و بعد از اینکه باز کردن آلرت به من نوتیفای داد و من در تایم فریم 5 دقیقه معمولا میام از تریگر لاین به صورت درست استفاده میکنم و میام مثلا بعد از اینکه قیمت به پیوتی که استراکچری که کشیده بودم که خب یاد گرفتی چجوری از مستطیل از ناحیه استفاده بکنید، میام و تریگر لاین میکشم و خب میام دو تا کف آخر بازار رو که به ناحیه مقاومتیم رسیده رسم میکنم. میتونید اینجا چارتتون رو لاین بکنید برای رسم، خب خیلی قشنگ‌تر میتونه به اتفاق بیفته. تمپلیت هم براش مشخص کردم که TL مخفف ترند لاین هستش که میام استفاده میکنم و اینجا تریگر ورودم رو برای معامله فروش میگیرم و میتونید هر جایی که دوست داشتید از ترند لاین استفاده بکنید. من از این قسمت استفاده میکنم بهتون گفتم، یا مثلا اینجایی که قیمت به ناحیه ساپورت من رسیده باز میتونم از تریگر لاین استفاده بکنم. بهترش بود که این پیوت هم در نظر بگیرم. باز میتونم تمپلیت خودم رو بزنم. تمپلیت تعریف کردنم بهتون یاد دادم که چقدر راحت میتونید این کارو بکنید. دوباره میتونم خط روندم رو اینجا رسم بکنم و یه مقدار چیزایی که یاد گرفتیم میخوام همه رو کنار هم بذارم که مثلا میام از این فیبو استفاده میکنم. بعد از اینکه این کندل اینجا کلوز میکنه معامله خودم رو میگیرم، استاپ لاس رو میذارم جایی که باید بذارم و معمولا تا ریوارد 3 میگیرم و خب فیبومو بر اساس این تنظیم کردم که این میشه ریوارد 1 من، ریوارد 2 و احتمالا اینجا از پوزیشن خارج میشم، این قسمتی از پوزیشنم رو میبندم. خب و نگاه بکنید چقدر ترتمیز و قشنگ میتونم کار بکنم با ابزاری که دارم و المان هایی که دارم و
بک رو هم میتونم بزنم که تغییرات برگرده و الاخر و میتونم خیلی مثال دیگه بزنم. بعد از ترن لاین این یکی ترن لاین رو داریم که تقریبا شبیه به هم، تفاوت خاصی ندارم. منتها از سمت راست به یک طرف میبینید که رفته که اونقدر به درد من نمیخوره. میدونید چرا؟ کلا من تو تنظیمات و تمپلیت ها سمت راست یا چپ رو باز نمیذارم. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که حالا تجربه‌ای که دارم باعث میشه این اتفاق بیفته. وقتی که شما یه ذره شروع میکنید به ترید کردن و مثلا این خط روند رو اینجا رسم میکنید، میرید بالا مثلا یه خط روند دیگه رسم میکنید، مثلا دارم میگم، و بعد میاد پایین مثلا یه خط روند دیگه رسم میکنید. بعد از یک هفته کار کردن چارتتون نگاه کنید چی میشه. میاد ببینید که هزاران خط روند روی چارتتون هست و اصلا نمیتونید کار بکنید. خب من این مسیرها رو رفتم و تجربه‌ای که میتونم در اختیارتون بذارم که اولا مثلا می اومدم سمت راست این نواحی افقیم رو باز میذاشتم، نواحیمو سمت چپش رو بعد نمیدونستم اصلا برای کدوم پیوته. خط روند همینطور، شما اگر یه ذره چارتتون شلوغ بشه اصلا نمیدونید این خط روند برای کجا هست، چی رو به چی وصل کردید و گیج میشید و چارتتون یه چارت خیلی زشتی میشه. پس من از این ابزار استفاده نمی کنم که چارت زیاد نامنظمی نداشته باشم. تریدر فقط کافیه یه مقداری حاشیه و شلوغی وارد چارتش بشه و کارش دیگه تمومه. همونجور که خدمتتون توی همین دورم گفتم، به قدر کافی ما حاشیه و راه‌های اشتباه داریم که میتونه شما رو گول بزنه و اگر بخواید یه ذره ترید رو برای خودتون سخت بکنید یا چارت رو برای خودتون شروع بکنید دیگه اونقدر نمیتونید کار بکنید و کار کردن واقعا سخت میشه براتون. خب این خط روندم میتونه کاربردی باشه. تفاوتش اینه که اینجا میاد بهتون زاویه رو نشون میده و عین خطکش میاد مقدار کندل ها رو بهتون نشون میده و مقدار رنج افقی عمودی رو بهتون نشون میده که خب باز میتونه مفید باشه. باز من اگر اسکرول بکنم این خطا اتفاق میفته که این زاویه اشتباه نشون میده. ما توی بحث کشیدن خط روند، یعنی توی سبک خودم من حالا میام از این استفاده میکنم، یعنی جاهایی که بازار شارپ حرکت میکنه به سمت ناحیه‌ام زاویه خط رو اندازه گیری میکنم. خب و اونجا رسم، ببینید بذارید یه دونه پر مومنتوم پیدا کنم، رسم خط تریگر لاین هم فرق میکنه. خب مثل اینجا، خب ببین مثل اینجا من میام رسم، چون زاویه رو نگاه کنید زاویه بالای 50 درجه است و من اینجا میام مثلا جور دیگه کار میکنم، یه چیز حدود 85 درجه هستش. خب اینم میتونه کاربردی باشه براتون که زاویه رو نشون میده. اکستند لاین رو داریم که هم از سمت چپ هم از سمت راست امتداد داره که همونجوری که خدمتتون گفتم من کار نمی کنم، چون من دیتامو نگه میدارم، دیتای تحلیلیمو نگه میدارم و اگر شما مثلا برای یک سال این کار بکنید دیگه چارتتون قابل دیدن نیست. ببین مثلا من اینجا رو نگاه بکنید که مثلا تحلیل های DXY من رو نگاه بکنید که از مثلا این بازه زمانی من اگر قرار بود این خط روند کوچیکا رو میبینید اینجا کشیدم همش تریگر لاین ها. خب اگر قرار بود اینا رو همه رو اکستند میکردم از BXM الان دیگه چارت من رو نمیتونستید ببینید، ولی الان نگاه کنید چقدر ترتمیزه. یا اگر من برم مثلا توی تودی چارت بیت کوین که نزدیک 3 ساله دارم این چارت رو تحلیل میکنم، من اگر برم تایم فریم بالا، حالا از یه جایی به بعد تحلیلامو پاک میکردم ولی نگاه بکنید از اینجا تا اینجا من تماما تحلیل کردم، ولی شما یه چارت ترتمیز رو میبینید. من فکر میکنم که دوره معامله گری از اینجا شروع کردم و خب این تجربه است دیگه. تجربه است که آقا نکنید. اگر بخواید هر کدوم از این خط روند رو اکستند بکنید دیگه چارتتون جایی برای اینکه بخواید کار بکنید نمیذاره. اینم صحبت کردیم ترن لاین، اینم برای درجه و زاویه بندی خط روندتونه که خب با افق میگیره و به محض اینکه اسکرول کنید
خب نه، این حداقل خوبیش اینه که اسکرول بکنید این تغییر نمیکنه. خب اینم میتونه خوب باشه. و این هم از این ابزارهای کاربردی هستن. هوریزونتال لاین رو داریم که شورتکاتش آلت اچ هست، یه خط افقی میندازه روی چارت و خب میتونه براتون کاربردی باشه. اگر خواستید خط هوریزونتال به سمت یه طرف بندازید، میتونید از این گزینه استفاده کنید که به سمت راست فقط میندازه. و ورتیکال لاین ها رو داریم در پایینش که خب من گفتم دیگه از ورتیکال لاین خیلی استفاده میکنم که مثلا اگر اینجا ستاب معاملاتی مثلا رحیمی بود، خب این می نویسه رحیمی، من تو اینپوتش نوشتم، حالا اسم یکی از دانشجوی عزیزم هم اومد توی تمپلیت ها که خب اینجوری مشخص میکنیم که اینجا مثلا رحیمی هست حالا یا هر چیز دیگه. ورتیکالش رو گفتیم. اینجا این حالت به اضافه هستش که توی چارت میفته، اگر کاربرد داشته باشه میتونید استفاده بکنید. من کل تحلیلمو دادم پاک کردم، باید برم روی چارت آموزشی. ببینید بک زدم همه چی برگشت. بریم این چارت و میبینید از روی چارت مشکی میایم روی چارت سفید چقدر چشمتون اذیت میشه. حالا شما فکر بکنید اگه بخواید کار بکنید چقدر میتونه این اذیت کننده باشه و چشمتون آسیب بزنه. پارالل چنل رو داریم که برای رسم کانال هست که با استفاده از 2 کف و 2 سقف ما کانال میکشیم. ببینید من از استفاده 2 کف و 1 سقف یا 2 سقف میام کانال خودم رو رسم میکنم. درستی یا نادرستی کانال رو که کانال رو چجوری بکشیم، چی درسته چی درست نیست رو بذارید کنار، اینجا جاش نیست. فکر میکنم یه چیزی حدود 196 تا قسمت از آقای البروکس من دیدم که فقط مثلا کانال کشیدن یاد گرفتم. خب پس توقع نداشته باشید که بیاید مثلا توی 2 دقیقه کانال کشیدن یاد بگیرید. و میگم 192 میتونم حتی بیارم براتون، توی سیستمم دارم که 192 خورده قسمت آقای البروکس در مورد با صرفاً چنل صحبت کرد. به خاطر این انقدر چیز دارم و ترس دارم که خدای نکرده شما مثلا یه دفعه گنفن رو یاد نگیرید با 1 دقیقه توضیح دادم. ببین اینجا قسمت هایی هستش از دوره حالا آقای البروکس که حالا 110 تاشو اینجا دارم و خب اینجا پاورپوینتی که آماده شد و نگاه بکنید این همه، ببین این همه مطلبه ها که فقط شما بیاید ببینید که چجوری کانال بکشید، چجوری تریگر لاین بکشید، چجوری مثلا خط روند بکشید. خدایی نکرده وقت این اشتباه براتون پیش نیاد. من حالا پاورپوینتش هم آماده کردم و یه دوره‌ای هم هستش که سبک آقای البروکس هستش و من خودم خیلی در مورد فکر کنم 2 بار دوره ایشون دیدم که 1 بار دیدنش اگر شما بخواید روزی یه قسمتش هم ببینید یه چیزی حدود 200 قسمتش ماهی 30 تا 6 تا 7 ماه طول میکشه دیگه که شما فقط 1 بار اینو ببینید. حالا متوجه شدن یا نشدنش به کنار. یه ذره دلم آروم گرفت که دیگه هوای این به سرتون نمیرسه که بیاید با 2 تا خط کشیدن کانال کشیدن رو یاد بگیرید. خب باز ما از این ابزار میتونیم پارالل چنل بیام کانال کشیدن رو انجام بدید. من خودم توی کانال های طلا خیلی کار میکنم در تایم فریم پایین تر با سبک آقای البروکس و چجوری ترید کردن و کجا ورود کردن و اینا خب مهم هستش. میدلاین و یکی از اعضای چنلتون این میدلاین و این خط میانی هستش که خب میتونید باز برید توی تنظیماتش اینو خاموش کنید، روشن کنید. اکسنت لفت داره، اکسنت رایت لاین داره و بک‌گراند و الی آخر که من حالا چون این اکانت آموزش هست و با هم دیگه روشن کردیم و ساختیمش هیچ تمپلیتی ندارم، ولی خب توی اکانت دیگه هم تمپلیت های زیادی برای انواع کانال هم تایت تریدینگ رنج، تایت چنل داریم و کانال های عریض داریم و الی آخر. خب یه دونه رنج یه دونه گزینه داریم که این خودش میاد براتون کانال میکشه. ببین اگر شما بلد نباشید کانال بکشید میتونید از این ابزار استفاده بکنید، کمک بگیرید
و این بنده خدا میاد خودش براتون کانال میکشه و میبینید که چقدر هم اشتباه میکشه. و حالا مثلا اینجایی که ما کشیدیم اگر همین رو رسم بکنیم بازم نمیدونم چرا اشتباه کشید، احتمالاً تنظیماتش اشتباهه. خب دومی هم اشتباه کشید باز، ولی خب تو حالت نرمال باید درست بکشه و اینجا داره کانالا رو اشتباه میکشه. من کلن از اینا استفاده نمی کنم، خودم دستی هر چیزی که بخوام رو رسم میکنم. و اینجا هم اگر شما بخواید یک کانال ارزم به حضورتون که مثلثی بکشید یا فلک بکشید براتون کاربردیه. فلک هم اگر بخوایم یه دونه خوب و ترتمیزش رو پیدا بکنیم اینهاشش، اینم بد نیست که میتونید حتی باید برعکس میگشتم. میتونید از این ابزار استفاده بکنید. خب و این هم خب یه مقدار زاویهش متفاوته. چنگال اندرو رو داریم که خب باز این یکی از الگوهاییه که باز من یادمه که یه دوره‌ای من شرکت کردم که فکر میکنم 100 قسمت بود در مورد با چنگال آقای اندرو بود که خب نمیشه توی این ویدیو در مورد صحبت کرد، ولی شما بدونید که توی یک سبکی که مربوط به آقای اندرو هستش که میاد از 3 تا لگ استفاده میکنه که یک لگ رفت و یک لگ پول بک، میاد یک چنگالی رو معرفی کرده که میاد از لیول های اون استفاده میکنه برای ترید کردن که خودش خیلی تعاریف و ارزم به حضورتون که تخصصی هستش که خب میاد میگه که توی این لیول ها باید چی کار بکنیم، اصلاحات کجا اتفاق میفته و الی آخر. و فقط بدونید که این اسمش چنگال اندرو هستش و اگر دوست داشتید میرید در موردش تحقیق کنید. من یک دوره‌ای میخوام ضبط بکنم همینجا در مورد با تمام سبکایی که حداقل من سوادم میکشه، در حد یک تایتلی بگم که اگر خواستید ادامه بدید توی کدوم قسمت برید، که معمولا هر تریدر یه سبک براش کافیه و قرار نیستش که اینجا بیاید مثلا 100 تا سبک یاد بگیرید، یه دونه سبک بسته براتون. خب منوی آخر هم اگر بریم این موستون رو میتونید به اشکال مختلفی اینجا نشون داده باشه. یه ماجیک هم آورده، اینو تازه آورده تردین ویو که خب فقط چیز دیگه حالت فان داره که ما میتونیم بعد از اینکه ویدیو داره تموم میشه یه چند تا اینو براتون بزنیم که خوشگل باشه. هیچ کاربرد خاصی نداره، فقط حالت دیزاین و حالت نمیدونم چی داره، حالت فان داره و چیز خاصی نداره. من یادمه که چند وقت پیش سایت تردین ویو فال تارون هم آورده بود که با فال شما بتونید مثلا تحلیل بکنید که چارت به کدوم سمت حرکت میکنه. بالاخره اینا هم ماتریکس ها و حاشیه‌ای هستن برای کسایی که دنبال حاشیه هستن و اصل قضیه خود ترید رو رها میکنن. تمام منوهایی که مد نظرم بود رو گفتم، حالا اینکه اینا هم گفتم، یعنی اپلیکیشن، لنگویج، شورتکات ها و همه رو گفتم، فکر نکنم چیزی جا مونده باشه. تا اینجای کار تمام صحبت های بیسیک تموم شده، احتمالاً 2-3 تا قسمت دیگه رکورد بشه برای اینکه بیام در مورد با این منو صحبت بکنم، آبجکت تری صحبت بکنم که منوی خوبیه، در مورد با اسکرینه یه مقدار بیشتر صحبت بکنم برای کسایی که میخوان خب بیشتر کار بکنم و اگر بشه مثلا اونم نه اون دلم اونقدر نمیخواد بیام در مورد مثلا منوهای دیگه‌ای که داره، مثلا در مورد با مثلا فور بیزینس صحبت بکنم که به چه درد میخوره، بروکرها رو بگم که به چه درد میخوره که این منوی تردین ویو نیوزش هستش که بیام اینا رو صحبت بکنم و استاکس، کریپتو، فارکس، ایندکس ها، فیوچرز، بانز و انرژی و بقیه بازارها هستش. اینا مونده و چیز دیگه این سایت نداره و همین الانش هم تقریبا ما متوجه شدیم که به چه صورت. یک مسابقه هم مثل این که گذاشته که 26 روز دیگه استارت میخوره و احتمالاً چون امروز
توی ماه میلادی 4 یا 5 هستیم، هر ماه این برگزار میشه و شما میتونید بیاید توی این مسابقات شرکت بکنید. یه رنکینگ داره که احتمالاً یک جایزه هم بهتون میده و اینجا مثلا نفر اول اومده پروفیتی که گرفته 4% بوده توی 3-4 روز دیگه. ببینید 3-4 روز شروع شده و میام در مورد همه اینا صحبت میکنم، چیز خاصی نیست. اگر بتونم میام یه ویدیو میگیرم در مورد با این منوهایی که مونده، ولی اصل قضیه رو گفتم. اینا دیگه کاملا میشه حاشیه اکونومیکشه، هیت مپشه که مثلا اگر بخوای هیت مپ همین دارم میگم دیگه، هیت مپ کریپتو رو ببینید میاد اینجا و یه هیت مپی از کریپتوکارنسی ها میبینید. در مورد با فارکس هم هیت مپ داشت، در مورد با ستاکس و سهام ها هم داشتش. حالا اینکه چجوری از اینا استفاده بکنید و چجوری این بلوک ها سایز بندی میشه رو در موردش در ویدیو سایت های کوین 360 و کوین مارکت کپ تا الان ضبط کردم، میتونید برید ببینید، الان هستش موجوده. و سعی میکنم 1 یا 2 قسمت دیگه، البته ابجکتیوی زیاد حرف داره واسه گفتن، اسکرینر هم همینطور، ولی اینا رو سعی میکنم توی ویدیو جمع بکنم تا هیچ چیزی نمونده باشه از سایت تردینگ ویو. فکر میکنم شاید نمیدونم 10 قسمت نیم ساعته، یعنی 3 ساعت شما تونستید یک آموزش خیلی خوب از سایت تردینگ ویو ببینید و هنوزم شاید هم 10 قسمت نشده باشه، ولی سعی میکنم به 10 قسمت برسونمش که خوبه دیگه. فکر میکنم 3 ساعت شوخه، یعنی توی یک روز شما میتونید کل این دوره رو ببینید و من خودم آموزش هایی که میبینم معمولا 8-9 ساعت ویدیو هستش و توی یک روز معمولا میبینمش. تازه مثلا خود بروکس که گفتم 197 قسمته، هر قسمت 45 دقیقه است. امیدوارم که موفق و پیروز باشید. روز خوش.